این 5 تا عشق و تحقق ببخشیم، ایمان تحقق پیدا میکنه. خوب دقت بکنید، عشق به خدا، به تبعش رسول خدا، عشق به طبیعت، عشق به مردم، عشق به زندگی و عشق به مرگ. به نظر شما اگر کسی عاشق خدا باشه، از هم صحبت شدن و خدمت به خدا و همنشینی با خدا و در خدمت خدا و راز و نیاز با خدا سیر میشه؟ عشق به خدا رو تحقق ببخشید. منشأ هر خیر و برکتی عشق به خداست. خدا یعنی همین چیز. عشق به طبیعت، ما باید طبیعتی که در اون زندگی میکنیم دوستش بداریم. دریا با ما صحبت میکنه، کوه با ما صحبت میکنه، آسمان با ما صحبت میکنه، درخت با ما صحبت میکنه. ان من شیء الا یسبح بحمده. همه چیز با ماست، همش تسبیح خدا دارن میگن. اگر انسان واقعا عشق به خدا داشته باشه، احساس دوستی با طبیعت میکنه، احساس نفرت از طبیعت نداره. ابر و باد و مه و خورشید و فلک در کارن تا تو رو به جایی برسونن دیگه. خداوند طبیعت و مسخر جانشین خودش کرده، در اختیار جانشین خودش گذاشته. ما باید به طبیعت عشق بورزیم. بعضی موقع انسان ضد انسان هست، ولی طبیعت ضد انسان نیست. درخت رو تصور بکنید، انسان سیگار میکشه، دودشو پخش میکنه تو طبیعت، گاز سمیه دیگه، باید در بینید بگیرید مسموم نشید. ولی درخت همین دود سیگار رو شب میمکه، صبح اکسیژن میده که تو نفس تنگی نگیرید، که تو آسم نگیرید. همین درخت شاخش خورد میکنی، پرپر میکنی، پس درخت از بعضی از انسانها خیلی مهربان تره، واقعا داره خدمت میکنه. طبیعت در خدمت انسانه. این جزر و مد دریا، یه یخچال ماهی رو برای تو نگه میداره. همین جزر و مد دریا خشمش هیبته. بعضی موقع ما نمیتونیم نگاه دریا بکنیم، از بس که متلاطمه، واقعا هیبت داره. این هیبت دریا ما رو یاد عظمت خدا میندازه که میتکننش. خداوند گفته دریا 2 تا موج داره، یکی موج درونیه، یکی موج بیرونیه که آشکاره. امواج دریا برای پاک کردن دریاست و جزر و مد دریا برای خوشبو شدن دریاست. وگرنه ما نمیتونستیم. اگر راکد میمون بو میداد. آب و حوض تو نگاه کن، تو خانه 1 هفته خالی نکن. آرامش دریا وقتی آرام رحمته، سیر نمیشه از نگاه کردنش. وقتی تو عمقش میرید این همه نعمت، سبحان الله. وقتی زیبایی اعماق دریا رو میبینید، ما در دنیا زیباترین جزر یا جزیره های مرجانی دنیا جزر مالدیوست. 350,000 نفر جمعیتشه، شافعی مذهبن، رئیس جمهورشون هم فارغ التحصیل دانشگاه الازهره. چند تا نقطه تو اقیانوس هنده. اون سونامی که آمد خیلی از این جزر مرجانی رو جابجا کرد. زیباترین جزیره های مرجانی زیر آب، سبحان الله. آسمان نگاه میکنید سیر نمیشید. زینت بخشیده، ابر توش هست، زیبایی توش هست، باران توش هست، سایه توش هست، خورشید توش هست. کوه نگاه میکنید، هیبتی است. همین اندازه که ریشه کوه ها روی زمینه،
شاید 2 برابرش در درون زمین ریشه دوانده که قاره های دنیا رو به هم وصل کرده. مخزن معدن ها هست و مخزن آب هست. آب تو کوه ذخیره میشه دیگه. این چشمه ها اکثرا از کوه میجوشه و برف هم تو قله های بالا میاد. و الجبال اوتادا، و زمین رو نگه داشته. یکی از فلسفه کوه این که زمین رو حرکتش کن کرده که من و تو بتونیم آرام بگیریم روی زمین. اکسیژن، خود زمین، انواع درختها، همه موجودات ما باید بهشون عشق بورزیم. اونها میتونن با ما هماهنگ باشن. وقتی انسان بنده خدا میشه آب باش دوست میشه. مگه آب با حضرت موسی دوست نبود؟ آتش باش دوست میشه. مگه آتش با حضرت ابراهیم دوست نبود؟ آهن باش دوست میشه. و انزلنا الحدید فیه بأس شدید، ما آهن رو نازل کردیم از آسمان، درش غلظت و قوت و فیه بأس شدید، قویست، شدید آهن. میگن خداوند وقتی که آیه قرآنه، وقتی که آسمان رو از زمین یا زمین رو از آسمان جدا کرد، زمین در حال چرخش بود، خداوند کوه رو انداخت تو زمین، کوه رو انداخت زمین رو لنگر کرد. ملائکه که مشاهده میکردن تعجب کردن، گفتن ای رب از کوه قوی‌تر هم موجودی داری؟ گفت بله، از کوه قوی‌تر آهن. با آهن صخره ها رو تکه تکه میکنن، با پتک میزنن. گفتن بارالله از آهن هم مخلوق قوی‌تر دارید؟ گفت بله، آتش. ذوب‌آهن اصفهان آتش رو با آتش آهن رو ذوب میکنن، مثل آب به هر شکلی در میارن. گفتن بارالله از آتش قوی‌تر مخلوقی خلق کردید؟ گفت بله. اینی که دست منه، آب. این قدرتش از آهن قوی‌تره، از آتش قوی‌تره. گفتم بارالله از آب قوی‌تر دارید؟ گفت بله، باد. قطری رو به هر جای پرت میکنه. آب در مقابل باد تسلیمه. وقتی گردباد میاد، گرداب یعنی آب و اینطوری میچرخونه با خودش. سونامی نه تنها زلزله بود، زلزله توأم با باد بود. بادی با سرعت 800 کیلو در ساعت، معادل سرعت هواپیما. سرعت سونامی که در سومترای اندونزی ایجاد کرد خداوند با باد، تقریبا بین 750 کیلو تا 800 کیلو در ساعت بوده. انسان‌های نافرمان رو دنبال کرد، 450,000 نفر که اونجا مشغول خوشگذرانی بودن و عیشونوش و پشت به خدا کرده بودن و آزاد. این ساحل، این آب، این طبیعت معصیت. طبیعت تحمل معصیت نداره، به جوش می. بعضی جسدهایی که از سونامی گرفته بودن، جسدها، شیخی تعریف میکردم بعد از 20 روز رفته بود، 19 روز، میگفت بعضی جسدهایی که دیدم سوخته بود، کبود بود، سیاه بود. چون اول اون آب به جوش آمده بود، بعد چه منفجر شده بود. یعنی کوههای آتشفشان زیر زمین یا کنار اون ساحل اول با قدرت 9 خرده‌ای رشته زلزله جابجا شده بود. این آتشفشان ها ریخته بود تو آب به جوش آمده بود. و اذا البحار سجرت و اذا البحار فجرت.
اول دریا به جوش آمده بود، بعد دریا منفجر شده بود. هر دو تا آیه قرآنه. اذا البحار سجرت. سجرت یعنی چه؟ گداخته بشه، به جوش بیاد. و اذا البحار فجرت، بعد منفجر شده بود تو هوا، بعد با سرعت تو ساحل با سرعت 800 کیلو در ساعت. با طبیعت نمیشه، باید با طبیعت خداوند دوست بشیم. آتش با ما دوست میشه. بعد گفت بارالله از باد مخلوق قوی‌تر درست کرده. گفت بله. قدرت انسان مؤمن. انسان مؤمن از باد، از آب، از آتش، از آهن، از کوه، از زمین، از همه قوی تره. برسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند. حضرت موسی عصا رو زد، رد شد. حضرت ابراهیم رفت تو آتش، خداوند گفت یا نار کونی بردن و سلاما علی ابراهیم. ای آتش ما، این دوست توست، این ابراهیمه، این مثل تو تسبیح میگه، تو با لسان حال، این با لسان حال و قال. ای کارد نبر. شیخ عبدالحمید کشک، این نابینای سخنور شجاع، رحمت خدا رفته، مصریه، نقل میکرد، میگه یکی از علما در زندانهای مصر، خیلی وقت نیست، در زندانهای مصر زندانی کرده بودن، سگی رو گرسنه کرده بودن که توی شرایط خاصی بفرستن توی این سلول که این عالم رو تکه تکه بکنه. میگه اون زندانبان میگفتن که هر چند مدت یه سری به این زندان بزن که این سگ چه کار کرده. تا اینکه نصف شب وقتی که از تو اون پنجره نگاه کرد تو زندان که شیخ سر به سجده است و سگ دو زانو نشسته مثل سگ اصحاب کهف بالای سر اون شیخ داره نگهبانی میده. شیخ زینب غزالی تنها زنی است که تفسیر قرآن کرده، مثل مادر همه ما و شماست. ما مردان مفسر خیلی زیاد داریم، اما زنی که قرآن رو تفسیر کرده و یک از دعوتگران بنام و با شهامته. یکی در زندان مصر بودم، خاطراتش نوشته، خاطرات زینب غزالی. میگه در زندان مصر بودم، زندانبان عظیم الجثی رو مسئول زندانم کرده بودن. دیگه شب معذرت میخوام، شب قضای حاجت به فشار آورد تو شکمم. در زدم که پسرم، تو در سن پسر من هستید، میخوام برم قضای حاجت خلا. میگه با یه لحن تندی برگشت گفت که به یک شرط، اگر میری در باید باز باشه. سرش انداخت پایین، خجالت کشید. دوباره فشار بهش آورد، دوباره در زد، گفت به همون شرط اولی. همجور بهش فشار می آورد، مثل مار تو خودش می پیچید. کرامات اولیا دیگه، معجزه پیامبران، کرامات اولیا. اما کی؟ وقتی که انسان واقعا در راه خدا جهاد بکنه، تلاش بکنه، سختی تحمل بکنه. میگه همجور که مثل مار در خود میپیچیدم، یک دفعه خبرم نشد دیگه، از شدت درد بیهوش شدم. وقتی خبرم شد که توی دشت سبزیه، تا دلت میخواد طبیعت سبز و زیبا و جذاب و دلربا. از سواری آمد، متوجه شدم که این رسول الله صلی الله علیه و سلم. ابوبکر صدیق هم همراهشه. باهاش صحبت کردم که ای رسول خدا، سوال کردم من برحقم یا نه، به من بگو. فقط گفت زینب صبر کن، تو برحقی. یک دفعه از خواب پریدم که رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست، ابوبکر نیست، اون دشت سبز نیست، درد دستشویی هم نیست. انسان اگر با
خدا دوست بشه، خداوند صدا میزنه، اولین کسی رو که میطلبه جبرائیله. یک جبرائیل بیا، اسم میبره، من فلانی رو دوست دارم، تو هم دوستش بدار. اسم میده به جبرائیل و بعد جبرائیل فرمانده کل فرشتگان آسمانه، همه صدا میزنه، ای فرشتگان، میگن سمعا و طاعه، چون جبرائیل مطاع سمع امین، در آسمان ها امینه و فرمانده کل فرشتگانه. همه میگن سمعا و طاعه. میگه رب صدا زده، منو خواسته و ابلاغی به من داده. میگن ابلاغ چیه؟ میگه اعلام کرده که فلان بنده من دوست دارم روی زمین، تو هم دوست بدار، منم دوست داشتم، منم اعلام میکنم به شما که شما هم اونو دوست بدارید. وقتی که محبتش تو آسمان اعلام میشه، بعد میان روی زمین به کل موجودات همه میگن که فلان بنده عزیز خداست، شما هم دوستش بدارید. پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند اگر یه وقتی در صحرا رفتی تفریح، گردش، شکار، برای هر کاری در صحرا رفتی، وقت نماز شد، با صدای اذان صدا تو سعی بکن بلند کنید تا جایی که میتونید برسید، چون چیز سنگی، درختی، تپه‌ای نمیشنوه صدای تو مگر این که با تو هماهنگ میشه، مگر این که برای تو. و در روایات وارد شده که اگر طالب علمی به قصد طلب علم برای رضای خدا و برای رفع جهل از خودش و برای رفع جهل از برادران و خواهرانش حرکت بکنه، در حفظ خداست و فرشتگان خدا میان زیر پاش بالشون رو به زمین میکشن از خوشحالی که این آقا در پی طلب علم داره حرکت میکنه. و پیامبر صلی الله علیه و سلم در روایات فرموده که حتی حیتان بحر، یعنی چه؟ ماهی های دریا، مرغان آسمان، موجودات زمین، همش براش طلب استغفار میکنه. از این دیگه واضح تر بگه؟ عشق به طبیعت، عشق به مردم، این سلام عشق به مردمه. اسلام میخوایم با هم دوست بشیم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. و وقتی دستش میگیرید میگی السلام علیک، یعنی سلامتی بر تو باد، من به تو تعهد میدم، من با تو دوستم، احساس امنیت بکن، احساس خطر نکن. السلام علیکم، سلامتی بر تو باد. اینم دست قبول ندارید؟ اینم تعهد. مصافحه یعنی تعهد دادن که سلامتی بر تو باد تا زمانی که من پیش تو هم، من به تو سلام کردم. و رحمت الله، و رحمت خدا بر تو باد، و برکاته، سراسر زندگی تو برکت خدا درش نازل بشه و یک پارچه زندگی تو و خانوادت مملو از برکت خدا بشه. در یک سلام کردن 3 تا دعاست و 3 تعهد. آیا امروز مسلمان با سلام سلامتی میاد؟ امروز مسلمان با این که و رحمت الله، رحمت خدا بر تو باد، واقعا رحمت هست برای برادرش؟ عشق به زندگی. اگر کسی عاشق زندگیش باشه، زندگیشو دوست بداره، برای زندگیش ارزش قائل خواهد شد. دیگه دستشو اگر دوست بداره، دستش محترم خواهد شد. گوشش دوست بداره، گوشش، اینا جزء زندگی انسانه. مالش دوست بداره، پاش دوست بداره، شکمش دوست بداره، فکرش دوست بداره، چشمش دوست بداره، دلش دوست بداره، همسرش دوست بداره، دخترش دوست بداره، پسرش دوست بداره، همسایش دوست بداره، شیخش دوست بداره، شاگردش دوست بداره. اینا جزء زندگی انسانن. اگه همه اینها رو دوست بداره، اینها رو به عنوان یک سرمایه برای خودش توشی میکنه. عشق به زندگی. طرف که معتاد میشه، آبروش جزء زندگیشه، سلامتی جزء زندگیته، فکر انسان جزء زندگیشه. اگه دوست داریم باید استفاده بهینه ازش بکنیم. و عشق به مرگ. کسی که مرگشو دوست داره سعی میکنه که زیبا بمیره.
از بد مردن اجتناب میکنه. ما عاشق ما مرگمون نیستیم، در نتیجه میگی هر طوری که شد بمیریم. حالا میمیریم، یه روزی میمیریم، معلوم نیست چطوری انسان بمیره. اونایی که عاشق مرگشونن دنبال مرگ روسفیدن و زیباترین مرگ و کاملترین مرگ و بهترین مرگ و محبوبترین مرگ نزد خدا شهادت در راه خداست. میگن مولای عبدالملک یه سفری رفتن به شمال، خدا رحمتشون بکنه، از خدا میخوان که اونو در زمره شهدا محسوب بکنن. وقتی جنگل های شمال رو از اون بالا دیدن و اون طبیعت، خیلی متاثر شدن. اون دوستی که الان همراهش بوده میگه حالا این، میگه یاد اون آیات افتاد که جنات الفافا، شاخه های درخت های سر به فلک کشیده در هم فرو رفته و انهار هم از زیرش داره رد میشه. والا این بهشت دنیاست، بهشت آخرت دیگه اون جنات الفافایه. بعد میگه همجور صحبت میکرد که یک دفعه از دهانش در رفت، خدای شهادت نصیب ما نمیکنید؟ خدای لیاقت نداریم که شهادت نصیب من بکنید؟ یعنی چی؟ یعنی این بهشت دنیاست، نباید انسانو خیره بکنه، نباید چشم و دل کور بکنه، چون پیامبر فرموده ایاکم و خضراء الدم، بترسید، برحذر باشید که دلبستگی به چمنی که خشک میشه نداشته باشید. دنیا چمن جذابی که خشک میشه. ایاکم و خضراء الدم. در پاکستان اگه اشتباه نکنم 33 گلوله از مغز سر تا ناخن پا تا مچ پا درش خالی شد. چند تا خشاب از مغز سرش تا مچ پاش. ان تصدق الله یصدقک. استاد ربیعی، مولای عبدالملک، شیخ زیایی که 8 روز گم شد، بعد دیگه تو کوههای چاه مسلم پیدا شد. من المؤمنین رجال صدقوا ما عاهدوا الله علیه و منهم من قضى نحبه و منهم من ینتظر و ما بدلوا تبدیلا. اونا عاشق مرگشون بودن، در نتیجه زیباترین نوع مرگ اونا مردن، کاملترین و بهترین. و پیامبر صلی الله علیه و سلم میفرمایند شهید در راه خدا نه کفن داره، نه غسل داره، نه نماز جنازه داره. این نماز جنازه مال مساکین مثل من شماست که نمیدونیم چطور بمیریم، مال افراد عادیه. شهید در راه خدا در حال انجام وظیفه خدمت به اسلام و مسلمین غسل نمیزنن، کفن هم نداره، نماز جنازه هم نداره و زمین هم حق نداره جسدش بخوره و با اولین قطره خونی که از بدنش ریخته میشه منظرشو در بهشت میبینه. پیامبر میفرماید لون الدم و ریح المسک. رنگ خون رنگ خونه، اما بوش بوی مسکه. زمین حق نداره جسد 2 نفر بخوره، یکی انبیا یکی غیر از انبیا که من و شما باشیم اگه همتمون بلند باشه، اگر شهید در راه خدا بشیم. خیلی جوانا تو سومال دارن شهید میشن، تو افغانستان دارن شهید میشن، تو فلسطین دارن شهید میشن، تو اریتریا دارن شهید میشن، تو فیلیپین دارن شهید میشن، تو عراق دارن شهید میشن. جوانای 18 ساله 20 ساله. شما میدونستید که در افغانستان نزدیک به 5000
جوان عرب کشورهای خلیج بود، سرمایه دارا، 20 ساله، 25 ساله، 24 ساله مرسدس بنز رو ول کرده بودن، رفتن اونجا کمک برادراشون و خواهراشون. مرسدس بنز رو ول کردن ها، نزدیک به 5000 نفر. چچن و جاهای دیگه و جاهای دیگه و اینا کسانی هستند که عاشق مرگشونن، همونطوری که عاشق زندگیشون بودن. هر کسی عاشق زندگیش باشه زندگیشو به خدا میده و خلق خدا، و هر کسی عاشق مرگش باشه مرگش هم برکت برای خلق خدا. ما وقتی که دلمون زنگ میزنه داستان شهدا رو باید بخونیم، وقتی ایمانمون ضعیف میشه باید داستان شهدا بخونیم. میگن هر کسی احساس میکنه که دلش سنگ میشه زندگی نامه عمر بخونه. میگن عمر غلیظ بوده، شدید بوده، چطوری داستانش دل نازک میکنه. علما میگن پس باید داستان ابوذر غفاری بخونیم که یک سره داشت گریه میکرد، درویش بود. نه، علما میگن داستان عمر بخونیم، با اون قدرتش، با اون قد و بالاش، با اون شدتش، از همه دل ظریفتر داشت. بعضی موقع قرآن میخوند بیهوش میشد میافتاد، میبردنش خانه، مردم به عیادتش میرفتن. عاشق نشدیم هنوز، نه عاشق خدا هستیم درست حسابی، نه عاشق طبیعت، نه عاشق مردم. اگه عاشقشون بودیم بهش خدمت میکردیم. کسی که کسی دوست داره خدمت بهش میکنه. از کسی وقتی نفرت داری پشت بهش میکنه. نه عاشق زندگیمون هستیم، زندگیمون هم دائمیه. به بهشت داخل نمیشوید تا مؤمن بشوید، تا عاشق بشوید. 5 تا عشق بشماریم. ایمان یعنی عشق به خدا، عشق به طبیعت، عشق به مردم، عشق به زندگی، عشق به مرد. ایمان درش نفرت نیست، همش عشقه، همش محبت و دوستی است. و هرگز مؤمن نمیشید تا اینکه همدیگر رو دوست بدارید. آیا شما رو راهنمایی بکنم، اگر کاری انجام دادید عزیز همدیگه میشید، چرکا میره بیرون، به همدیگه سلام بکنید. افش سلام بینکم، به همدیگه سلام بکنید، دست هم بفشارید، احوال پرسی گرمی از هم بکنید، لبخند بزنید تو صورت همدیگه، چرکا میره بیرون. هیچ مسلمانی حق نداره بیش از 3 روز به برادرش پشت بکنه جواب سلامش نده. پیامبر صلی الله علیه و آله میفرمایند اگر که با برادرت قهر شدی رفتی تو صورتش بهش سلام کردی اون جواب نداد، تو مقصر نیستی. ولی اگر نرفتی طرف همدیگه، هر کدوم زودتر مردی، اون یکی جهنمیه. داره میترسونه که سریع دوباره بر بگردن به هم سلام بکنن. روز 5 وقت نماز قرار داده. پیامبر مثال میزنه، میگه اگر جلو خانه شما یه نهری باشه، روز 5 بار برید اونجا آبتنی بکنید، تو نهر غسل بزنید، آیا چرکی بر شما میمانه؟ گفتن نه. گفت این مثال نماز 5 وقته. کینه ها میره دور. روز 5 وقت میای اینجا میگه الله اکبر، بعد از نماز چشم تو چشم برادرت میفته، دلت رحیم میشه. من یه داستانی تو نماز شب برای عزیزان نقل کردم. یکی از دوستان که خودش دعوتگر بود و عالم بود نقل میکرد که دوستی رو به خاطر خدا نصیحت کردم، بدش آمد. نزدیک به 7-10 سال میگه با من قهر شد به خاطر که نصیحتش کردم. نمیدونم بهش برخورد چطوری شد که نتونست هضم بکنه بپذیره. تا اینکه آخر عمری من سرطان گرفتم. خود این عالم نقل میکرد. سرطان گرفتم، شیمی درمانی میشدم، دیگه استخوانش تو پوستش میچرخید از بس که لاغر شده بود. میگه آخرین روزی که رفتم شیمی درمانی بشم رفتم دکتر. میگه دکتر گفت که سید میخوام یه چیزی بهت بگم، ظرفیتش دارید، دیگه کار از دست ما خارجه، یعنی دیگه روزای آخرته،
دیگه ناامیدم کردن دیگه. گفتم انا لله و انا الیه راجعون. میگه همینجور پوستم کل بدنم تنور شده بود. یک دفعه تلفنم زنگ خورد، تا گوشی بلند کردم گفت که آقا سید. گفتم بله جان. گفت السلام علیکم و رحمت الله و برکاته، حالت خوبه؟ همجا زد زیر گریه. تا گفت آقا سید من فهمیدم که همون دوستی که 10 سال میگه دردم رو فراموش کردم. اون تنوری که تو بدنم بود مال شیمی درمانی و ریشه های سرطانی میگه فراموش کردم. از بس که خوشحال شدم گفتم خدایا دردی دادید که بالاخره این میگه شنیده بود که من سرطان دارم و دکتر ناامیدم کرده. تو دلش عاطفه به جوش آمده بود که نکنه سید بمیره حلالی بدون حلالی بره، حلالی نه طلبی بره. میگه اونقدر خوشحال شدم که یه درد خدا داد، نمیدونستم که این درد چیه، چه حکمتی درشه، ولی دوباره دوستی رو با من آشتی داد. اسلام نمیخواد به هم پشت بکنیم. افشوا السلام بینکم. سلام سلامتی میاره در زمینه های، سلام رحمت میاره، سلام شفقت میاره، سلام مهربانی میاره، سلام دوستی رو افزایش میده، سلام کینه ها رو برطرف میکنه، سلام برکت ها رو تولید میکنه. وقتی که ما با هم جمع باشیم قوی، سلام قدرت میاره، سلام پاکی میاره، سلام تعلق میاره به هم دیگه. یکی از فلسفه های نماز جماعت امروز فلانی نبود، بریم دنبالش دعا کنیم کجا رفته، نه که مریضه، نه که نیاز داره به من، نه که مشکلی براش پیش آمده. خداوند به همه ما و شما مزید توفیق عنایت بفرمایند که روز به روز به معلومات دینیمون که سبب افزایش ایمان و عقیده و اخلاق میشه. خب من دیشب قول دادم که 3 دوره، چند دوره آورده، 3 دوره لولو مرجان بیاره برای 3 عزیزی که اون سوال رو جواب دادن، به شرطی که 40 تا حسنه به من بدن، من این کتاب میدم. من اسمشون رو بخونم، اول 40 تا حسنه به من بدن. 40 تا حسنه چیه؟ کی بود؟ نفر اول کی بود؟ شما بودید؟ اسمتون کیه؟ جعفر. خب دیشبم داستان جعفر گفتیم دیگه. حالا بیا 40 تا حسنه به من بده. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. این 30 تا حسنه. یه لبخند بزن. اینم 10 تا حسنه. تبسمک فی وجه اخیک صدقه. از کرمانشاه بلند شده اینجا، بالاخره چه به هم دیگه داریم ثواب میدیم. اسلام گفته هر کدومتون میتونه از همدیگه سرمایه دار بشه. پیامبر صلی الله علیه و آله گفته که تا زمانی که دستتون تو دست همه و تکون داری میدید، گناهانتون میریزه مثل اینکه شاخه خشکیده درخت رو بتکونید، اینطوریش داری برگش میریزه. خب مبارکتون باشه. این صحیح ترین کتاب بعد از قرآنه. اللؤلؤ و المرجان فیما اتفق علیه الشیخان. ترجمه فارسی مبارکتون باشه. نفر دوم کی بود؟ هست یا نیست؟ خب خودتون رو معرفی بکنید. و علیکم السلام و رحمت الله و برکاته. عبدالله عزیزی فرزند عبدالسلام از کجا؟ به به، این عزیز منم از افغانستان. مبارکتون باشه. خب نفر سوم. بله حالا بده 40 تا حسنه به من بده، بعد هدیه بده دیگه. حالا سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اسمتون؟ عارف رئیسی فرزند محمد. جزاکم الله خیر. خب شما به هر کسی میتونه هدیه بده، اون دیگه
موفق و مؤید. به امید دیدار در برنامه بعدی انشاءالله. بله عزیزان دست هم بگیرید دیگه. سلام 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 جانانه امروز به هم بکنید. 40 تا حسنه با لبخند. سلام جانانه. سلام جانانه.